برادر اخلاق سرشار از محسناته. بخوام از خوبیاش بگم باید کل روزو بشینیم حرف بزنیم. بله حق با شماست. ایشون تنها کسی هستن که من هنوز روابطمو باشون از قدیم حفظ کردم. حالا این دوستی داره به روابط خانوادگی هم تبدیل میشه. انشالله. بعدنم میشه درباره این چیزا حرف زد. اول حرفی رو بزنیم که به خاطرش اینجا جمع شدیم. بله بفرمایید. خب خواهر کوثر، بگید توی این 2 هفته چه تاریخی براتون مناسب تره؟ برای من هر روزی باشه خوبه. نه شما بگید. من میگم هر روزی که شما راحت تر باشین. شما طرف خانواده عروس هستین، شما باید مشخص کنید. بابا جان اینقدر توپو تو زمین هم نندازین. برادر اخلاق شما خودتون یه تاریخی تعیین کنین. بله اینجوری بهتره. اگه بخوایم تو 10-15 روز این مسئله رو جمع و جورش کنیم، فکر میکنم 17 ماه روز مناسبی باشه. فکر کنم میفته روز دوشنبه. شما نظرتون چیه؟ نه برادر اخلاق، اگه میشه زودتر بندازیم تاریخو که صنم و وسیم وقت داشته باشن، بیشتر با هم وقت بگذرونن. وسیمم که باید 28 برگرده. خیلی خوب باشه. بذار ببینم. شنبه. آره میتونیم بندازیم 9 که میشه شنبه. نظرتون چیه؟ بله 9 خوبه. بله عالیه. خواهر کوثر، برای آمادگی‌های لازم زمان بیشتری لازم دارید؟ نه نگران چیزی نباشین، ما آماده ایم. خب پس تصمیم نهایی شد، میشه شنبه 9 همین ماه. ایشالله که مبارکه. خوبه؟ مبارک باشه. مبارک باشه خواهر. تبریک میگم. مبارک خوشبختشون کنه. مبارک باشه. مبارک باشه عزیزم. خواهر تبریک میگم. خدا خوشبختشون کنه. مبارک باشه. برای شما هم مبارک باشه عزیزم. مبارک باشه برادر وجهت. مبارک باشه. میگم که الان وقتش نیست که شیرینی پخش کنیم؟ بله البته زهرا دخترم، برو شیرینی‌ها رو بیار پخش کن. بله چشم. بابا دست درد نکنه دخترم. ممنونم دخترم. دستت درد نکنه. خب من از اینا برمیدارم.